دویم دیگه، جلسه دوم jQuery میشیم. امروز حرف شده پایه رو تمام میکنیم. نشد فیلم میگیرم میبینید. هفته بعد در واقع هفته آخر هستش میخوام پلاگین های مهمش رو بنویسم. حالا یه تقریبا 10-12 تا پلاگین مهم داره، اسلایدر و آکاردئون و تب و منو و چه میدونم اسکرول و همه چیزایی که مهم هستش توی وبسایت رو میخوایم بنویسیم. اون 4 ساعت بیشتر تایم نیست، اون تلاش رو میکنیم که اکثرش رو بنویسیم. اگر نشد فیلم های جداگونه میگیرم میذارم و میبینید. احتمال داره بخوام مثلا منوی شبیه به دیجیکالا رو بنویسم، حالا منوی سلایدر شبیه به دیجیکالا رو بنویسیم یا کروسلش رو بنویسیم. دونستنش بد نیست، نوشتنش بلد باشید خوبه، ننویسیدم پلاگین زیاده تو اینترنت. خب ماوس اینتر، ماوس آوت، ماوس لیو، اینا هم ایونت هایی هستن که میتونید در واقع تعریف بکنید توی jQuery. من اینا رو پاک میکنم و فرض کنید سیکشن داریم کلاس فرست، سیکشن داریم کلاس فرست و یه ویدز داره، 20 پیکسل یا هیت داره. میبینید دیگه این چیز خاموشه، 20 پیکسل و بک‌گراند کالری داره. فرض کنید لایت گرین. یا اینجا برمیگردم میگم که jQuery سیکشن کلاس فرست دات ماوس در واقع اینتر یا ماوس ورود کنه فانکشن. میتونید در واقع کنسول دات لاگ بگیرید و یه اوکی رو بزنید ببینید چی میشه. و بیایم اینجا آلت F2 رو بزنیم و ببینیم کنسول چه اتفاقی. ببینید که اومدم اوکی رو قرار داد، ماوس اینتر کردم، داخلش شدم و به این شکل. خب میتونستیم حالا کارهای دیگه انجام بدیم، مثلا برگردیم بگیم دیگه دلار دیس رو میدونید دلار دیس چیکار میکنه؟ اشاره میکنه به خودش، درسته؟ اشاره میکنه به همین سیکشن فرست یه CSSی مثلا فرض کنم بک‌گراند کالرش یاد بشه رد. آیا ببینیم اجرا میکنه یا خیر. ببینید که به این شکل در واقع اجراش که میتونستید اینجا یه ترانزیشنی هم بذارید، مقدار آل 3 ثانیه یا مثلا ایز لینیر کوبیک بیزیر، اونا دیگه دست خودتونه بزنید داخل و به این شکل. خب ماوس اینتر داریم، ماوس لیو داریم و میتونست مثلا این بشه بلو و به این شکل بره داخل بیاد بیرون به این شکل و هزاران اتفاق دیگه که میتونه توش بیفته. مثلا شما یه دفعه مثلا روی سکشنی تعریف کردی اینجا روش وارد میشی، یه دفعه مثلا بیایم اینجا یه سکشنی داریم کلاس، حالا دیگه با توجه به طراحی خودت کلاس سکن میام اینجا برمیگردم میگم سکشن کلاس سکن ویکست مثلا هست 200 تا هیتت 200 تا بک‌گراند کالرت مثلا بلک و دیسپلیت نانه. یا اینجا برگرد ببین که وقتی این بینز در واقع ماوس لیو شد یا بگو سکشن سکن فید اینشه فید، اینا رو گفتم دیگه. بگو ماوس یا اینجا میای بیرون ایشون فیدش. هزاران اتفاق دیگه با توجه به مغز خودت باید بتونی تحلیلش کنی، ببینی چه کاری رو میتونی انجام بدی و چه چیزی رو از شما